خوشه های خشم، نوشته جان اشتینبک، مترجمان شاهرخ مسکوب عبدالرحیم احمدی، قسمت 70. مادر اجاق را خالی کرد، سر به هوا گفت: مدیر اردوگاه اینجا بود، یه فنجون قهوه هم خورد. پدر آهسته آهسته چشمهایش را بلند کرد: اه چی کار داشت توپه به این زودی؟ مادر با لحن بی‌اعتنایی گفت: فقط میخواست وقتش رو بگذرونه، همچین قشنگ نشست و یه فنجون قهوه خورد، گفتش کمتر قهوهی به خوبی قهوه ما خورده. پدر اصرار کرد: چی کار داشت؟ هیچی، اومده بود ببینه چیزیمون نیست. پدر گفت: من که اصلا باور نمی کنم، لابد اومده بود فضولی کنه و خودشو قاطی کارایی بکنه که بهش مربوط نیست. مادر که خار شده بود داد زد: هرگز، من خوب بلدم تو که آدم فضولو بچینم. پدر فنجان را تکان داد و توفاله قهوه را روی زمین ریخت. مادر گفت: مواظب باش دیگه کثافتکاری نکنی، اینجا تمیزه. پدر به اعتراض گفت: به پا اینقدر تمیز نباشه که دیگه نشه روش زندگی کرد. زود باش آل، بیا بریم دنبال کار. آل دهانش را با پشت دست پاک کرد، گفت: من حاضرم. پدر رویش را به عمو جان کرد: تو با ما میای؟ آره میام. سالم به نظر نمیای، حالم خوش نیست اما میام. آل سوار کامیون شد و گفت: باید برم بنزین بگیرم. ماشینش رو روشن کرد. پدر و عمو جان کنار او نشستند. کامیون راه افتاد و در طول خیابان دور شد. مادر عزیمت آنها را دید، سپس سطلی برداشت و به سوی رخشوی خانه در قسمت بی سقف بخش بهداشتی رفت. سطل را پر از آب کرد و به چادر آورد. وقتی که روزو شازن برگشت، او داشت ظرف‌ها را در سطل می‌شست. گفت: ناشتاییشو گذاشتم کنار. مادر به دقت دخترش را امتحان کرد. موهایش تر و شانه شده بود و پوستش رنگ سرخ زیبا و با تراوتی داشت. پیراهن چیت بلندی با زمینه آبی و گل‌های کوچک سفید به تن داشت. کفش‌های پاشنه بلند عروسیش را پا کرده بود. در زیر نگاه مادرش سرخ شد. مادر پرسید: رفتی زیر دوش؟ روزو شازن با صدای روکی جواب داد: من زیر دوش بودم، یه زن دیگه هم اومد زیر دوش. میدونی چجوریه؟ آدم میره توی پستو، بس شیرا رو میپیچونه و یهو از همه جا آب میرزه رو سر آدم، آب گرم و سرد هر کدوم که دلت بخواد. منم همین کارو کردم. مادر با صدای بلند گفت: تا اینا تموم شد منم میرم. میگی نه؟ ببین. زن جوان گفت: من هر روز میرم. و اون خانومه بعد از اینکه شکمم رو دید اون وقت میدونین چی گفت؟ گفتش هر هفته یه زن پزشک میاد اینجا و معاینه میکنه، باید من برم پیشش. اون وقت اون بهم میگه چی کار کنم تا بچه تندرست باشه. اونجوری که اون بهم گفت تمام زنا همین کارو میکنن، منم میکنم. کلمات از لبهایش میریخت و بعدش: میدونی چیه؟ هفته پیش یه بچه به دنیا اومد. اون وقت یه جشن حسابی گرفتن و همه هدیه دادن، اساسیه، سیسمونی، حتی یه کالسکه با شاخه بید بافته بودن. نو نبود اما رنگ قرمز بهش زده بودن، درست مثل نو. بعد بچه رو قصد تعمید دادن و بعدش شیرینی خورون بوده. وای خدا جون. نفس نفس میزد و خاموش شد. مادر گفت: خدا رو شکر که بازم دور هم جمع شدیم، الان میرم زیر دوش. وای مادر، نمیدونی چقدر خوبه. مادر بشقاب‌های آهن سفید را خوش کرد و روی هم انباشت. گفت: ما رو میگن جاد، هرگز پیش کسی سر خم نکردیم. پدر بزرگ موقع انقلاب جنگیده، تا پیش از این قرض همشون اجاره دار بودن و اون وقت بعدش اونا اومدن، اونا ما رو عوض کردن. هر دفعه که اونا می اومدن انگار منو شلاق می زدن، منو همه خانواده رو. و بعدش اون یارو پلیسه که تو نیدلز بود، سختم شد.
یهو حس کردم که خار و ذلیل شدم. خجالت کشیدم. حالا دیگه هیچ خجالت نمیکشم. آدمای اینجا مثل خودمونن، از خودمونن. و این مدیره که اومد اینجا، اومد نشست و بعدش یه فنجون قهوه خورد. باید میشنیدی تا میفهمیدی. خانم جاد همچین، خانم جاد همچون. خانم جاد به چیزی احتیاج ندارین؟ حرفش را برید و آه کشید. من حس میکنم که دوباره مثل یه آدم شدم. باور کن. مادر آخرین بشقاب را روی بقیه گذاشت. سپس به زیر چادر لغزید و درون یخدان کفش‌ها و پیراهن تمیزش را جستجو کرد و بسته کاغذ محتوی گوشواره‌هایش را جست. در حالی که از جلوی روزا شازن می‌گذشت گفت: اگه این زن اومدن بگو من همین الان برمی‌گردم. پشت بخش بهداشتی ناپدید شد. روزا شازن به سنگینی روی جعبه نشست و کفش‌های عروسیش را تماشا کرد. کفش ورنی روبازی که گره پارچه‌ای سیاهی آن را می‌آراست، نوک آن را انگوش کشید و آنگاه انگوش را با پشت دامنش پاک کرد. این کار که با خم شدن همراه بود، شکم آبستنش را فشرد. برخاست و هنگامی که لبخند سبکی چهره‌اش را روشن می‌ساخت، با انگوش تمام بدن خود را درنوردید. زن دروش هیکلی در خیابان پدیدار شد که یک جعبه پر از رخت چرک را به رخشوی خانه می برد. چهرهش آفتاب زده بود و چشمای سیاهش به شدت برق می زد. روی پیراهنش که به جامعه سرخ پوست ها می مانست، پیشبند بزرگی بسته بود که انتهایش در کیسه فرو می رفت و پوتین های مردانه به پا داشت. روزا شازن را دید که به تنش دست می کشید و لبخند سبک زن جوان نظرش را جلب کرد. با خوشحالی خندید و گفت: به عقیده تو بچت پسر میشه یا دختر؟ روزا شازن سرخ شد و چشمایش را پایین انداخت. سپس یک چشمش را به سوی وی بلند کرد و دید که زن علاقه‌مندانه او را ورانداز می کند. زمزمه کرد: نمیدونم. زن جعبه رو روی زمین گذاشت و همچنان که مانند مرغ پیری قدقد می کرد گفت: انگار که یه قده زنده تو دلت حبس کردن. و پرسید: دلت می خواد چی باشه؟ چه می دونم؟ مثل این که پسر. آره پسر. شما تازه رسیدین نه؟ دیشب دیر وقت. خیال دارین بمونین؟ نمی دونم، به نظرم آره، اگه کارگیر بیاد. سایه این چهره زن را فرا گرفت و چشم‌های کوچک سیاهش درخشید. اگه کارگیرمون بیاد، هممون همینو میگیم. داداشم امروز صبح گیر آورده. اه چه خوب. خب شاید خوش اقبال باشین. مواظب اقبال باشین. وقتی آدم خوشبخته هرگز نباید خودشو گم کنه. نزدیک شد. خوشبختی یکی بیشتر نیست، دومی هم نداره. سعی کن عاقل باشی. و ناگهان جیغ زد: سعی کن اونجوری که شایسته است باشی. اگه تسلیم گناه باشی وای به بچت. روبروی روزا شازن چنباتمه زد و اندوهگین گفت: توی اردوگاه کارای ننگاوری میکنن. هر شب یک شنبه مجلس رقص به پا میکنن. دو جفتی میرقصن. این که چیزی نیست. دوتا با هم میرقصن و میچسبن به هم دیگه. فرو میرن تو هم دیگه و پیچ و تاب میخورن. خودم دیدم. روزا شازن با احتیاط گفت: من خیلی رقص و دوست دارم. دو جفتی رو میگم. و با تکان پرهیزکارانه ای گفت: من هرگز جور دیگه ای نرقصیدم. زن آفتاب زده سرش را با وضع شومی جنباند. آره کسایی هستن که این کارو میکنن، اما خاطر جمع باش که خدا از سرشون نمیگذره. شک نداشته باش. زن جوان به ناله گفت: نه خانوم. زن دست قهوه‌ای و چروکیده‌اش را روی زانوی روزا شازن گذاشت و زن جوان از این برخورد خودش را جمع کرد. باید من تو رو به راه راست بیارم. بنده های خوب خدا زیاد نیستن. هر شب یک شنبه وقتی ارکستر دست جمعیشون رو راه میندازن، عوض این که سرودای مذهبی رو بزنن، باید هم بزنن، اما هی بی خودی زر و زر راه میندازن. همدیگه رو با دست میگیرن. خودم دیدمشون. خودم میشنوی؟ من نزدیک نمیشم. نمیذارم کس و کارم هم نزدیک شن. نمیخوام این وضعو ببینم، چه از نزدیک چه از دور.
همدیگر رو میگیرن و خودشون رو به هم میچسبونن. والا مانند سخنرانان درنگی کرد و سپس با زمزمه رگداری گفت: حالا اینکه چیزی نیست نمایشم میدن. آهسته پس رفت و سرش را خم کرد تا ببیند روز و شازن این افشاء تازه را چگونه میپذیرد. زن جوان که اسیر ترس آمیخته با احترامی شده بود پرسید: با هنرپیشه؟ زن با صدای بلند گفت: ابداً هنرپیشه ندارن. هنرپیشه های ملعون توشون پیدا نمیشن. نه، آدمایی مثل خود ما، از خودمون. بچه های کوچیکم بودن، حتما نمیفهمیدن دارن چی کار میکنن. من نزدیک نشدم، اما همه کارشون رو تعریف میکردن و من شنیدم. اون شب شیطون خوب تو اردوگاه میدون گرفته بود. روز شازن با دهان باز و چشمای دریده گوش میداد. یک دفعه روز نوئل توی مدرسه تعزیه میلاد مسیح رو گرفته بودن. حالا نمیخوام بگم اینا بد کاری کردن یا خوب کاری کردن. بعضی از این مقدسین در تعزیه مسیح به بچه ها هیچ میدون نمیدن. من تا اونجا پیش نمیرم، نه. اما این تعزیه بچگی مسیح نبود. چیزی غیر از گناه و بدکاری و هرزگی و لاسیدن نبود. هیچی مثل آدم بزرگا با ناز راه میرفتن و منم میزدن. آره دیگه، میرخصم و به تو میچسبم و با هم پیچ و تاب میخورم، همین. روزا شازن آه کشید. زن سبزه دنبال کرد: یکی دوتا هم نیستن که. الان که من پیش شما نشستم، عده بنده های درستکار خدا از انگشتای دست بیشتر نیست. و خیال نکن خدا از سر این بیدینا میگذره، نه جونم. همه گناه های یکی تو دفترش نوشته میشه، بعد بیرون میکشه و جمع میزنه. چشمای خدا خوب میبینه، مال منم میبینه. تا حالا دو تاشون رو دنبال کرده و توی زاغه خودشون دودشون کرده. روزا شازن مظلومانه گفت: نه. صدای زن سبزه اندک اندک نیرو میگرفت: من با چشمای خودم دیدمش. یکیشون مثل تو آبستن بود، تو تعزیه بازی کرد و رقصید، خیلی الواتی کرد، ولی بعدش همچین خشکش زد و منجمد شد، زرد و زار شد که دیگه هیچی ازش نمونده بود و یه بچه مرده زایید. زن جوان که رنگش رو باخته بود گفت: وای خدایا، نه. آره، خونین و مالین. پس به خیال چی؟ هیچ کس دیگه باش حرف نمیزد، مجبور بود از اینجا بره. هر کسی بخواد دیگرونو به معصیت وادار کنه، اول خودش با آتیش میسوزه. برو برگرد نداره. یکی دیگه هم بود که همین بلا سرش اومد. اون لاغر شد و بعدش میدونی چی سرش اومد؟ یه شب غیبش زد و دو روز بعد برگشت. میگفت رفته بود چند نفر رو ببینه، اما دیگه بچهشو نداشت. میدونی به عقل من چی کار کرد؟ من خیال میکنم مدیر اردوگاه بردش و بهش کمک کرد تا از شر بچه خلاص شه. اون به گناه عقیده نداره، خودش به هم گفت. اون میگه گناه گشنه بودنه، گناه یخ کردنه. اون با زبون خودش به هم گفت. خوب حواستو جمع کن، حواستو جمع کن که خدا تو همه این گیرودارا هیچ کار است. که این زنا چون خوراک حسابی نداشتن لاغر شدن، اما من خوب توکشو چیدم. زن برخاست و یک قدم پیش رفت. چشمایش شعله می کشید. یک انگشت سیخ شدهش را به طرف روزا شازن برگرداند و گفت: من بهش گفتم، همینجوری بهش گفتم. میدونستم که شیطون از ما غافل نمیشه. بهش گفتم، حالا فهمیدم شیطون کیه. همینجوری رک بهش گفتم. اون وقت برگشت، مثل بید میلرزید، خورد و دم نزد. به هم گفت: خواهش میکنم. گفتش: خواهش میکنم مردمو بدبخت نکنین. بهش گفتم: بدبخت؟ روحشون چی؟ روحشونو چی کار میکنن؟ و این تفلکا که مردن، این گناهکارای کوچولو که در اثر نمایشای شما سربنیز شدن. نمیدونست چی جواب بده، فقط نگاه کرد. فهمید که با یه مؤمنه واقعی سر و کار داره. بهش گفتم: من به خداوندمون عیسی مسیح کمک میکنم که مواظب اردوگاه باشه. خدا به حساب شما و همه گناهکارا میرسه. جعبه رخت چرکش را برداشت. خودتو بپا،
من پیش پیش بهت گفتم مواظب این طفلک حیوانی که تو شکمت باش و بپا که دست به گناه نزنی.